با سلام خدمت شما دوستان عزیز، بنده مهدی صدیقی نسب. تو این آموزش با کمک مهسا انجی که آی پی تمیز و پورت به ما میده و دی تولز که کانفیگ وایرگارد به ما میده، میخوایم کانفیگ وایرگارد قوی برای خودمون درست کنیم. خب بریم سراغ آموزش. اول میریم یه دونه آی پی تمیز برای خودمون اوکی کنیم. ببین داخل این لیست سمت منوی همبرگری که باز کردی، داخل این لیست گزینه دومه add warp config میزنی. این آموزش رو من قبلا جای دیگه دیده بودم، برای من کار نکرد و روش دیگه روش پیاده کردم. اومدم از آی پی و پورت استفاده کردم، چون یکی همکارا اومده بود در مورد اینکه کانفیگ وارپ کامل اینجا بگیری، ولی من هر کاری کردم به من نداد و اومدم فقط آی پی پورت رو برداشتم با برنامه دی تولز کانفیگ وایرگارد ساختم. آی پی پورت اینو از مهسا انجی گرفتم، خب اونجا گذاشتم و از این روش استفاده کردم و برای همین گفتم حالا اطلاع رسانی کنم، حالا بقیه هم شاید دوست داشته باشن از این استفاده بکنند. و بریم سراغ آموزش. گزینه نیو وارپ آی پی میزنید تا آی پی های ورژن 6 یا ورژن 4 به شما بده. وارد برنامه دی تولز میشیم. کانفیگ وارپ میزنید، کلودفلر وارپ میزنید. بعدش یه دکمه استارت داره این پایین، میزنی. منتظر میمونی تا برات کانفیگ وایرگارد درست کنه. دکمه کپی داره بالا، میزنی. تو این قسمت شما مثل همیشه این به اضافه رو میزنی و مثل همیشه وارد میکنی کانفیگ رو. گزینه دوم میزنی تا وارد بشه. مداد میزنی تا ادیتش کنی. حالا ما بریم آی پی رو کپی کنیم. مداد میزنیم و اینجا پورت عوض میکنیم، آی پی هم عوض میکنیم، آی پی تمیز خودمون رو میذاریم و روشن میکنیم. برای آی پی تمیز معمولی و کانفیگ معمولی با ما دادا. بنداز هستش برای اینستا و یوتیوب و ایور اوور میخوای نگاه کنید، کار را بنداز هستش. دوست داشتین این روش هم تست کنید و ببینید براتون چطور هستش و به کارتون میاد یا نه. اگر دوست داشتید به بقیه معرفی کنید کمکی بشه بهشون و همین چیز خاصی نداره. ممنونم تا اینجای آموزش با من همراه بودی.